پدافند ما رو نگاه کن، سه تاشون عینه‌هو کریم شیره. آقا موشک بود ما خورده. چی میگه؟ بابا سرعتش زیاد بود، فکر کردیم شهاب سنگ اومده. اشکا پس چرا خودزنه میکنید؟ مگه با خورزوخان داری میزنگی؟ من کی نزدم، حتما این آقا داوود بوده. داوود باش ببینم چی میگه این. ای بابا اگر گذاشتید چرتی بزنی. کپای اغل ایران داره پاره پورمون میکنه. تو میخوای بخوابی؟ من تو قراردادم نوشتم فقط راکت های ماست. هایپرسونو خوردی میگی جلوشو بگیر. داداش بزن که فقط به ما گیر بدی. یه چیزی هم به این گنبد آهنم بگو. نه تو خوبی. باید رهگیری‌های بی‌نظیرت بعد آرتری سرات کنه. والا فعلا که تو شدی عروس ایرانیا، همه به نازنین میشناسنت. آقا دعوا نکنید. به نظرم به جای این کارا باید حملات ایرانی‌ها رو سانسور کنیم. چطوری اون وقت؟ کاری نداره. از صدا سیما ایران 2 تا سانسورچی بیاریم همه چی تمومه. اوه خریت کردم بین حمله کردیم الان روم نمیشه زنگ بزنم. به نظر منم این کارو نکنی بهتره. چرا؟ یهو دیدی خانم امامی گوشیو برداشت، اون موقع شرف برات نمیمونه. چی میگه؟ اصلا برید به این آخونده بگید جنگو تموم کنن. خسته شدیم بابا. وقتی این سلاطین میرن با کشوری که 80 برابر خودشونو زعیم میکنن، اینم میشه نتیجهش. والا فعلا که شماها تلفاتمون زیاد کرده. آره ما میگفتیم ایران سر ما رو باید بکشیمش. بفرما اینم سرش. نه سلام علیکم. میایسن ارادور میدارش خسته نباشید. سلامت باشید دوستان، اینم خدمت شما. اینا چیه دیگه؟ چیزی نیست، وازلینه. تکنولوژیا. خب چی؟ هیچی، گفتم صبر کنید یه وقت ستیل متیل اومد اذیت نشید. چی میگه؟